با درود به شما همراهان گرامی. چرخه زندگی نهاندانگان یکی از موضوعاتی است که اغلب دانش آموزان مشکل دارند، بنابراین تصمیم گرفتم در این جلسه به این موضوع بپردازم. شما در این ویدیو با اجزای گل، مراحل تولید دانه گرده، گردافشانی، تولید لوله گرده، ساختار مادگی، ساختار تخمک، مراحل تولید تخمزا و سلول دو هسته‌ای، لقاح مضاعف و بالاخره تولید دانه آشنا می‌شوید. تا پایان با ما باشید. لطفاً لایک، کامنت و سابسکرایب ویدیو رو فراموش نفرمایید. اجزای گل معمولاً بر روی بخش برجسته‌ای به نام نهنج قرار گرفته‌اند و هر گل کامل از 4 حلقه تشکیل شده که بیرونی ترین حلقه آن کاسه گل است که شامل مجموعی از کاسبرگ هاست که سبز رنگ هستند و نقش حفاظتی دارند. دومین حلقه جام گل است که به مجموعه گلبرگ ها گفته می شود و به رنگ های مختلف دیده می شود و این تنوع رنگی گلبرگ ها به جذب حشرات به گردافشانی کمک می کند. سومین حلقه پرچم ها هستند که هر پرچم از 2 بخش فیلامنت و بساک تشکیل شده. در بساک دانه های گرده تولید می شود. داخلی ترین حلقه مادگی است که از 1 یا چندین برچه تشکیل شده است. تولید دانه گرده در بساک. اگر به برش ارضی یک بساک نگاه کنید، در آن 4 کیسه گرده می بینید. هر کیسه گرده توسط یک لایه مغذی پوشیده شده است. درون این کیسه ها سلول های 2 کروموزومی یا دیپلوئید یا دولت قرار دارند که هر یک از آنها با تقسیم میوز 4 دانه گرده نارس ان کروموزومی یا هاپلوئید یا تکلات تولید می کنند. هسته دانه های گرده نارس میتوز انجام می دهد و هر کدام دارای 2 هسته می شود. یکی از هسته ها با مقدار سیتوپلاسم سلول زایشی و دیگری با بخشی از سیتوپلاسم سلول رویشی را به وجود می آورند و با دیوار بندی از هم جدا می شوند. ضمن این عمل هر کدام برای خود یک دیواره جدید نیز می سازند. به این ترتیب به دانه های گرده رسیده تبدیل می شوند. بنابراین هر دانه گرده رسیده دارای یک سلول زایشی، یک سلول رویشی، یک دیواره داخلی و یک دیواره خارجی است. پس از تولید دانه‌های گرده رسیده، بساک شکافته شده و دانه‌های گرده در محیط پراکنده می‌شوند. گردافشانی. انتقال دانه‌های گرده بر روی کلاله از همان نوع گل را گردافشانی می‌نامند. اگر دانه گرده یک گل بر روی کلاله همان گل قرار بگیرد، آن را گردافشانی مستقیم می‌نامیم. ولی اگر دانه گرده یک گل بر روی کلاله گل پایه دیگر منتقل شود، آن را گردافشانی غیر مستقیم می‌نامند. مثلا توسط پای حشرات دانه‌های گرده یک گل بر روی کلاله گل دیگر از همان نوع منتقل شود. این گردافشانی غیر مستقیم خواهد بود. مادگی از واحدهای به نام برچه تشکیل شده است. هر برچه شامل 3 بخش تخمدان، خامه و کلاله است. در تخمدان تخمک‌ها تشکیل می‌شوند و به شکل‌های مختلف در آن آرایش پیدا می‌کنند. بعضی‌ها به شکل واژگون و برخی به حالت راست آرایش پیدا می‌کنند. ما در این تصویر برای شما تخمک راست در نظر گرفتیم. هر تخمک از 3 جزء تشکیل شده است: پوسته، بافت خورش و منفذی به نام سفت. یکی از سلول‌های بافت خورش که 2 کروموزومی هست رشد کرده و تقسیم میوز انجام می‌دهد. در نتیجه این تقسیم 4 سلول هاپلوئید یا ان کروموزومی به وجود می‌آید که 3 تا از آنها کوچک است
تحلیل رفته و از بین می روند. تنها یک سلول بزرگ در کیسه رویانی باقی می ماند. این سلول بزرگ 3 تقسیم میتوز متوالی انجام می دهد که در نتیجه آن 8 سلول تولید می شود. الان در کیسه رویانی 8 سلول هاپلوئید وجود دارد. 3 تا از آنها در کیسه رویانی مقابل منفذ سفت قرار می گیرند. 2 تا از آنها به هم چسبیده و سلول 2 هسته‌ای وسط کیسه رویانی را به وجود می آورند و 3 تای دیگر در مجاورت سفت مستقر می شوند که سلول وسطی آن تخمزا هست و 2 تا کنار تخمزا سلول های سینرژید یا همراه هستند. لقاح در نهاندانگان مضاعف است، یعنی 2 لقاح صورت می گیرد. به دانه گرده برمیگردیم که روی کلاله قرار دارد. در آن 2 سلول رویشی و زایشی می بینید. سلول رویشی می روید و لوله گرده را به وجود می آورد. لوله گرده سلول های مسیر خود در خامه را هضم کرده و به سوی تخمک رشد می کند. به مجرای سفت در تخمک می رسد و وارد کیسه رویانی می شود تا مسیر را برای آمدن گامت‌های نر یا زامه‌ها باز کند. به دنبال تشکیل لوله گرده، هسته زایشی دانه گرده وارد لوله گرده شده و در مسیر یک میتوز انجام می دهد. نتیجه این تقسیم 2 گامت نر یا زامه هست. یکی از این گامت‌های نر با سلول تخمزا آمیزش انجام داده و تخم اصلی 2 کروموزومی را به وجود می آورد و دیگری با سلول 2 هسته‌ای لقاح یافته و تخم ضمیمه 3 کروموزومی را به وجود می آورد. تخم ضمیمه تقسیمات میتوزی متوالی انجام داده و بافت اندوسپرم را به وجود می آورد که بافت مغذی برای دانه است. و اما تخم اصلی یک میتوز انجام می دهد. در نتیجه این میتوز 2 سلول به وجود می آید. یکی کوچک، دیگری بزرگ. از رشد سلول کوچک رویان حاصل می شود که شامل ریشه رویانی، ساقه رویانی و لپه هاست. و سلول بزرگ هم ارتباط آنها را با قسمت‌های دیگر برقرار می کند. ممکن است اندوسپرم توسط لپه‌ها مصرف شده و بخش ذخیره‌ای دانه را لپه‌ها تشکیل دهند. در ضمن این فرآیند پوسته تخمک هم تغییر شکل پیدا کرده و به پوسته دانه تبدیل می شود. دیواره تخمدان هم رشد و نمو پیدا کرده به میوه حقیقی تبدیل می شود. اگر سایر اجزای گل در تشکیل میوه نقش داشته باشد، آنها را میوه کاذب می نامند. مثلا در سیب نهنج به میوه تبدیل می شود که یک نوع میوه کاذب است. خب دوستان عزیز، خسته نباشید. امیدوارم که درس امروز هم برای شما مفید بوده باشد. دوباره ویدیو رو ببینید و با نگه داشتن ویدیو نکات مهم آن را یادداشت کنید. لطفاً لایک، کامنت و سابسکرایب به ویدیو رو فراموش نفرمایید. به کانال سبا سر بزنید. حتما براتون مفید خواهد بود. آدرس ما @سبا چنل 1. ایام بکام، سلامت و سرافراز باشید. بدرود.